هشدار: مواردی که در کانال سیاه سفید خاکستری به بررسی اونها میپردازیم ممکنه دارای محتوای جنسی باشند. لطفاً از هدفون استفاده بکنید و اصلاً برای افراد زیر 21 سال توصیه نمیشه. سپاسگزارم. به نام خدا، با درود و مهر. رایا کاکاوند هستم، میزبان همیشگی شما در کانال سیاه سفید و خاکستری. امیدوار هستم که مطالب تا اینجا مفید فایده بوده باشه و ازش به بهترین شکل استفاده کرده باشید و در یک رابطه بسیار سالم زندگی بکنید. یکی از دلایلی که ممکنه ما رو به سمت خیانت سوق بده این هستش که افراد گذشته زندگی ما دوباره سر کلشون پیدا میشه و میخوان با ما دوباره ارتباط برقرار کنن. خب طبیعتاً ما نسبت به یک سری از آدم‌ها یک حس کاملاً نوستالژی و متفاوتی رو داریم که طبیعتاً بعد از مدتی که با اونها برخورد میکنیم و مجدداً اونها رو میبینیم، اون حس و هیجان در ما دوباره زنده میشه و شروع به غلیان میکنه. اما یادتون باشه آدم‌هایی که از زندگی شما رفتن، بعد از گذشت زمانی که به زندگی شما برمیگردن هیچ شباهتی به اون آدمی که رفته ندارن. این رو توجه بکنید که ممکنه درگیر تروماهای بسیار زیادی شده باشه، تجربیات تلخ و شیرین زیادی رو از سر گذرونده باشه و کاملا انسان متفاوتی نسبت به آن چیزی که از شما جدا شده باشه. این رو یادتون باشه که آدم‌ها تغییر میکنن، مخصوصا اگر زمان زیادی فاصله افتاده باشه بین شما و رابطه‌ای که با اون آدم داشته باشید. اما همه ما دچار قلقلک میشیم و دوست داریم که دوباره اون حس رو با اون آدم تجربه بکنیم. دیگه نگاه نمی کنیم که در چه شرایطی هستیم یا اوضاع زندگیمون خوبه، بده، مجردیم، متأهلیم، توانمندیم یا دچار عدم توانمندی شدیم. سعی میکنیم که اون حس تراوت و جوونی و شعفی که با اون آدم در روزگاران گذشته رو داشتیم دوباره تداعی بکنیم و یک حس سرزندگی رو دوباره تجربه کنیم. اما حواسمون نیستش که این ممکنه یک عامل بسیار مخربی باشه در زندگی مشترکی که داریم یا در تصمیم گیری هایی که برای شروع یک زندگی رو داشته باشیم. وقتی که میخوایم وارد یک رابطه جدید بشیم باید توجه بکنیم که هر دوی ما بسیار تغییر کردیم و ممکنه روحیات و خلق و خوی جدیدی داشته باشیم که نسبت به گذشته ما رو انسانهای متفاوت‌تری میکنه. متاسفانه با توجه به تجربیات و اتفاقاتی که در کشور من داره رخ میده، معمولاً آدم‌ها بر اثر مرور زمان درگیر پرخاشگری‌های جدیدی میشن، بی‌حوصله‌تر میشن، بی‌صبرتر میشن، چون موارد اقتصادی و اجتماعی و استرس‌های ناشی از موقعیت کشور ما باعث میشه که ما آدم‌های کمتر صبوری باشیم، آدم‌های کم حوصله‌تری باشیم و ممکنه آدم‌هایی باشیم که زود از کوره در میریم. پس باید حواسمون به این نکته باشه و توجهمون به این مطلب جلب بشه که لزوماً آدم‌های گذشته زندگی ما باعث سرخوشی و سرزندگی ما نیستن. باید یک حد اعتدال رو رعایت بکنیم، چون مطمئناً آدمی که بعد از سالها میاد و آشنایی میده و میخواد دوباره با شما ارتباط برقرار کنه، مطمئناً تنها هدفی که داره اینه که به شما نزدیک بشه و شما رو به دست بیاره. صرفاً برای یک احوال پرسی ساده به شما نزدیک نمیشه. معمولاً با یک ارتباط تلفنی شروع میشه و بعد یواش یواش شما از مشکلات و معضلات امروز زندگیتون براش میگید، اون هم از تجربیات تلخ گذشته. مطمئناً این جمله‌ای که گفتم برای شما خیلی آشناست، چون اکثر ما با این نوع ارتباطات آشنایی داریم و یا حداقل یک بار تجربه کردیم. خب طبیعتاً اون آدم از گذشته سختش میگه تا حس ترحم و دلسوزی شما رو برانگیخته بکنه و شرایطی رو برای خودش ایجاد بکنه که شما اون حس حمایتگری در وجودتون غلیان بکنه و نقش یک ناجی رو بخواید براش بازی بکنید. خب طبیعتاً این مرد با توجه به حس قدرت طلبی که در وجود خودش داره احساس میکنه که اگر من از این دوست قدیمیم حمایت نکنم
طبیعتاً ممکنه بره و لطمات بیشتری ببینه. اما این رو در نظر نمیگیره که با ورود این آدم به زندگیش ممکنه خودش دچار مخاطرات بشه و به مشکل بخوره. اما اون حس کنجکاوی و اون حس لذتی که با نفر قبلی در رابطه داشتید رو میخواین دوباره تجربه بکنید، شما رو به این سمت هل میده و میبینید که وارد یک جریان انحرافی از مسیر زندگیتون شدید. اگر انسان مجردی باشید، ممکنه این انتخاب یک انتخاب بسیار عجیب و غریب باشه که شما رو به معضلات بسیار زیادی برسونه. به این علت عرض میکنم چون اون آدم در طی این سالهایی که با شما نبوده چیزهایی رو تجربه کرده، چیزهایی رو به دست آورده و چیزهایی رو از دست داده که سطح توقعش نسبت به اون آدمی که در سالهای گذشته با شما دوست بوده یا در ارتباط بوده کاملا تفاوت پیدا کرده و نیازها و عقده‌هایی که در حقیقت در طی این سالها داشته رو سعی میکنه از وجود شما بیرون بکشه و با شما تجربه کنه و بهره‌مند بشه. پس باید این رو بدونید که اگر متأهل هستید، کاملا فاکتوری هستش که زندگیتون رو به چالش میکشه، چون شما دنبال کسب یک تجربه جدید با این آدم هستید. اگرم مجرد باشید ممکنه مسائل و معضلات خودش رو به ارمغان بیاره. خیلی وقتا برای دخترها و پسرهای جوونی که تازه با همدیگه شروع به ارتباط کردن و یا ازدواج کردن، یک مسئله بسیار چالش برانگیزی هست. اینکه نفر قبلی زندگیشون رو با پارتنر و شریک فعلی زندگیشون مقایسه میکنن. دائما در حال بررسی تفاوت‌های بین شما و نفر قبلی زندگیشون هستن. در جاهای مختلف ممکنه شما رو حتی تست بکنن، ببینن نوع رفتار شما در مواجهه با اون لحظه یا اون موقعیت چیه. بعد اینها رو در ذهن خودشون کنکاش میکنن، بررسی میکنن و این موقع‌هایی باعث میشه که هم از رابطه‌ای که درش هستن لذت نبرن، هم باعث این میشه که در گذشته زندگی خودشون درجا بزنن. خیلی از آدم‌ها سالها با همدیگه در ارتباط میمونن و بی سرانجام از هم جدا میشن، یعنی بدون اینکه بخوان بدونن که زندگیشون به کجا رسیده. 7-10 سال از همدیگه استفاده کردن، با هم بودن، به چالش‌های مختلفی رسیدن و برخورد کردن و در نهایت به سادگی از هم جدا میشن. معضل بعدی این هستش که خب شما افت میکنید طی 7-8 سال 10 سال ارتباط با یک نفر، در سن افت کردید و دیگه اون جذابیت و جوانی گذشته‌تون رو ندارید. از ور دیگه موضوع این هستش که شما توقعات دیگه هم براتون به وجود اومده، پس دیگه نمیتونید با یک نفر دیگه از صفر شروع بکنید. پس این تجربیات مانع شما میشه برای اینکه بتونید یک انسان رو برای خودش بپذیرید، با ویژگی‌های خودش، با اخلاقیات و روحیات خودش. طبیعتاً همیشه در حال مقایسه کردن هستید، از نظر ظاهری، از نظر رفتاری، از نظر اخلاقی، از نظر موقعیت مالی و اجتماعی و غیره. دائما میگید من دوست پسر قبلیم یا همسر قبلیم یا دوست دختر قبلیم این کار رو برای من میکرد، اون کار رو برای من میکرد، در چنین موقعیتی چنان فداکاری میکرد و این چنین دست قبیل مسائل. خب باید ما با این جور آدم ها چی کار بکنیم؟ ما که نمیتونیم که خیلی فراتر از آن چیزی که هستیم رو به نمایش بگذاریم یا فراهم بکنیم. آدم ها باید ما رو با توجه به آن چیزی که هستیم بپذیرن. اگر در رابطه قبلی شما یک کیفیت بسیار بالایی وجود داشته، از همه نوع شما لذت بردید و بهره مند شدید، هیچ تضمینی وجود نداره که نفر بعدی زندگی شما بخواد برای شما کاری ویژه‌تر و بزرگتر از کار قبلی انجام بده. اگر شما یک نفر رو انتخاب میکنید، با توجه به شرایط و ظواهری که داره اون رو میبینید و اون رو وارد زندگیتون میکنید. چه لزومی داره که بخواید دائما اون رو مورد مقایسه قرار بدید؟ پس طبیعتاً ما دو معضل و مشکل اصلی داریم. یکی این که وارد میشیم در ارتباطاتی که در گذشته داشتیم با آدم‌هایی که در گذشته زندگی ما بودن. توقع آدم‌های قبلی رو داریم بدون هیچ گونه آسیب دیدگی و یا تروما
و دوست داریم که همون لذت رو باشون تجربه کنیم، یا نه وارد یک رابطه میشیم با آدمی که میخوایم اون رو دائما با نفر اکس زندگیمون مقایسه بکنیم. خب طبیعتا هر دوی این موارد جز اون رد فلگ ها و اون اعلان قرمز هاست در رابطه‌ای که داریم یا داریم شروع میکنیم. خب باید توجه داشته باشیم که چرخه زندگی ما بر اساس یک تعادل جلو میره. گاهی وقتا ما برهم زننده این تعادل هستیم و علاوه بر این که به خانواده خودمون، به دوست دختر فابریک خودمون، به پارتنرمون توجه بکنیم و در صدد برآورده کردن نیازهای اون باشیم، همیشه کار ویژه‌ای که باید برای اون آدم انجام بدیم رو برای یک نفر دیگه میخوایم انجام بدیم. گاهی وقتا غالبا خیلی از آدم‌ها میگن که من دوست دارم که با یک دختر چشم و گوش بسته ازدواج کنم، نه با دوست دختر خودم، که از نظر من این قبیح ترین کار ممکنه. چون شما مدتی با این آدم بودید، همه گونه رفتاری رو باهاش تجربه کردید، این آدم رو به چالش‌های متفاوتی کشیدید، روح و روان و احساساتش رو مورد حجمه قرار دادید، باهاش بازی کردید و در نهایت این که میخواین به یک سرانجامی برسین، میخواین برین که با یک نفر دیگه زندگیتون رو شروع کنید. این خیلی از مردانگی به دوره. اما متاسفانه خیلی از آدم‌ها این چنینی فکر میکنن. خیلی از آدم‌ها اصطلاحاً خودشون رو غیرتی میدونن و میگن که ما باید با کسی در ارتباط باشیم که روی اون رو آفتاب و مهتاب ندیده باشه. اما خب اون آدمی که تا امروز باهاش در ارتباط بودی چی؟ این آدم حق حیات، حق زندگی مشترک، حق داشتن فرزند رو یعنی نخواهد داشت؟ یعنی به واسطه اینکه چند سال چند وقت با شما بوده، احساساتش با شما درگیر بوده و چون دختر آفتاب و مهتاب دیده ای شده باید شما رهاش بکنید؟ اگر از نظر اخلاقی با هم مشکل داشتید، خب طبیعتا این رابطه نباید انقدر طولانی ادامه پیدا میکرد. پس وقتی که شما با هم ادامه دادید، مطمئناً در سبک و سنگین کردن اخلاقیات و روحیات هم به یک تفاهمی رسیدید که سالها با هم این رابطه رو ادامه دادید. اما وقتی که صحبت از زندگی مشترک میشه، شما دوست دارید که برید با یک آدم چشم و گوش بسته. وارد این موضوع در اپیزودهای بعدی بیشتر خواهم شد. الان نکته‌ای که میخوام خدمتتون بگم این که آدم‌ها بر اساس اینکه خودشون رو غیرتمند میدونن باید این موضوع رو توجه بکنن که غیرت چیز بسیار خوبیه، اما در جایگاه خودش، نه بر اساس آن چیزی که در ذهن شما میگذره. گاهی وقتا ما آدم‌ها رو از زاویه دید خودمون نگاه میکنیم. اگر قرار باشه که همه آدم‌ها رو ما چشم ناپاک بدونیم، خب طبیعتاً چیزی بدتر از طالبان میشیم و زنهامون و عزیزانمون رو در برقه و در چادر میپیچونیم. در صورتی که این فکر ماست که مشکل داره، این فکر ماست که از آلودگی سرشاره. طبیعتاً آدم‌ها حتما نگاه جنسیتی به هم ندارن. باید این رو توجه بکنیم که هر کسی حق حیات داره، حق دیده شدن داره، حق ابراز احساسات و وجودیت داره. پس ما نباید آدم‌ها رو محدود و یا سرکوب بکنیم به واسطه این که ذهن ما دچار بیماری و مشکله. مشکل از اونها نیست، مشکل از خود ماست. باید در صدد رفع اون بر بیایم. باید همیشه حس اطمینان رو به طرف مقابلمون هم داشته باشیم، هم القا بکنیم، همه نیازهاش رو برآورده بکنیم. چون نیازهای جنسی در رابطه زناشویی یا یک ارتباطی که یک دختر و پسر دارن از اهمیت ویژه‌ای برخورداره. امیدوار هستم که حال دلتون همیشه خوب باشه، در سالمترین نوع رابطه قرار داشته باشید. براتون بهترین ها رو آرزو مندم. شاد و پاینده و پیروز باشید.